بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام و عرض ادب و احترام، مولوی خلیل الرحمن حقانی، سرپرست وزارت امور مهاجرین و عودت کنندگان طالبا، در اظهار نظر عجیبی گفته که مهاجرین افغانستانی مثل حیوان در اروپا زندگی میکنه و ایشان ظاهرا از سر دلسوزی از مهاجرین خواسته که به کشور برگردن. چند تا نکته در این زمینه در نظر هست که باید خدمت شما و در پاسخ به ایشان گفته شود. اولی که تمام کشورهای اروپایی بر اساس قانون داخلیشان و قوانین بین المللی خود را موظف و مکلف می دانند که حقوق پناهجویان را رعایت بکنند. به لحاظ حقوق و قواعد داخلی در کشورهای اروپایی تلاشی است که به پناهجو به عنوان یک انسانی که به پناه آمده خواست و مطالبه داره با او برخورد شود و او دارای حقوقیه. و این حرف آقای حقانی از بنیاد بیریشه دروغ و کذب محضه. البته قصد دفاع از پناهجویی نیست، قصد دفاع از کشورهای اروپایی نیست. طبعا هزار ایراد در کشورهای اروپایی وجود داره، در سیاستهای کشورهای اروپایی وجود داره، ولی چیزی را که آقای حقانی مطرح میکنه که مهاجرین در کمپها یا در کشورهای اروپایی مثل حیوان زندگی میکنن و یا مثل حیوان با اونا برخورد میشه، این کاملا دروغه. اما نکته‌ای که آقای حقانی باید از خود بپرسه ای که مگر شما که ادعای امارت اسلامی رو بر مردم افغانستان دارین و اجرای شریعت رو دارین و دعایتانی است که در افغانستان امن و نظم آوردین، از خود نپرسیدین که چرا مردم افغانستان، میلیون ها انسان در افغانستان پس از حضور شما و پس از ای که قدرت رو به دست گرفتین اینها فرار کردن؟ حداقل امروز 5-6 میلیون انسان در ایران به سر میبره و فرار کرده از افغانستان. به همین قیاس در پاکستان، کشورهای اروپایی و سراسر جهان. هیچ از خود پرسیدین که این موج مهاجرت و فرار به خاطر چیه؟ اگر شما نمیدانین، مردم افغانستان و ما میدانیم. برخی از مردم افغانستان به خاطر که جانشان، ناموسشان و عرض و آبرویشان در خطر بوده، اونا فرار کردن. هیچ کس از وطن خود، از زادگاه خود فرار نمیکنه. محبت به وطن یک امر فطریه و به لحاظ ایمانی حب الوطنی من الایمان، حب وطن از ایمانه. آنی که آن فردی که یا آن گروهی که از کشور خود فرار کرده و فرار میکنه، او باید انگیزه داشته باشه. و یک تعداد از مهاجرینی که از کشور فرار کردن، مهاجرت کردن، اینها به خاطر ترس از کشته شدن، ترس از ریختن آبرویشان فرار کردن. عده زیادی از مهاجرین به خاطر فقر و فلاکتی که نتیجه حکومت و امارت شما هست، به خاطر فقر فرار کردن، به خاطر گرسنگی فرار کردن. آمارهای سازمان ملل متحد میگه همکنون 23 میلیون مردم افغانستان نیازمند شدید به امدادهای بین المللی و کمکهای بین المللی. آیا شما خجالت نمیکشین که به مهاجرین چنین طعنه سنگین میزنین؟ نکته دیگه اینه که یک عده زیادی که از افغانستان فرار کردن خانم ها هستن و اگر درهای کشورهای امن و آرام و آباد بروی زنان افغانستان باز شود، من معتقدم میلیون ها انسان زن از افغانستان فرار میکنه به خاطر از اینکه قوانینی که و قواعدی که و فرامینی که امارت شما در خصوص زنها اجرا کرده کاملا غیر انسانی، قرون وسطایی و مطابق عهد بوق و کاملا وحشیانه است. شما زنها را از کار، از تحصیل، از آزادی های متعارف و شرعی منع کردین، از رفتن به حمام زنانه، از رفتن به آرایشگاه، از ابتدایی ترین مسائل زندگی و نیازهای زندگی من کردیم. شما افغانستان را یک زندان برای زنان افغانستان درست کردیم.
مردانی که در خانواده امکانی دارن برای از اینکه از کشور فرار بکنن و خانواده و خانم‌ها و دختران خود را بیرون بکنن، اینها دریغ نمیکنن. میلیون ها زن و دختر امروز از رفتن به لیسه ها و رفتن به دانشگاه ها و تحصیلات عالی و تعلیمات عالی محرومه. شما میدانید که به خاطر حجاب و پوششی که مطلوب قبیله شما نیست، حداکثر مطلوب جامعه روستایی که شما در اونجا به دنیا آمده نیست، و الا کسی در افغانستان به حجاب نیست. اینها حتی مورد ضرب و شتم، آزار، توهین، تهمت و حتی تعدی و تجاوز قرار گرفته. افغانستان چگونه به چی چیز شما دل خوش بکنه؟ از روزی که زنها آمدن در شهرهای افغانستان، در سرکا آمدن و مطالبات انسانی و دموکراتیک خود را مطرح کردن و خواهان حقوق خود شدن، خواهان آزادی های انسانی و اسلامی و شرعی خود شدن، چی برخورد نبود که با اونها صورت نگرفت؟ و زنهای افغانستان نه تنها از آمدن به خیابانها و سرکها و اعتراض معنی شدن، که مورد تعدی، تحتک، شکنجه، بازداشت و زندان و حتی تجاوز قرار گرفتن. آیا شما نمی شرمید که به نام خدا، به نام شریعت، به نام دین در حق زنان افغانستان چی جنایات را و چی محرومیت های را روا داشتید؟ زنی که مادر است، زنی که همسر است، زنی که دختر است، زنی که خواهر است و زنی که فرزند شما هست و فرزند کسی است، این زن مورد اجحاف قرار میگیره، به حرمتی قرار میگیره. چقدر از خانم ها به بهانه حجاب اینها اختطاف شدن و بعدا جنازه هایشان تحویل خانواده هایشان داده شد؟ آیا در چنین کشوری دیگر انسانی رغبت میکنه که بمانه؟ یک تعداد زیادی به خاطر محدودیت های مذهبی که شما ایجاد کردین، هدف گیری و انتقام جویی هایی که شما کردین، اخاذی و باجگیری هایی که شما کردین، یک تعداد زیادی از تاجرها، از تاجرهای متوسط، از یک افرادی که چند تا دکانی را داشتن، اینا فرار کردن و کشورهای بیگانه آمدن به خاطر از اینکه شما در واقع و اونا ستم روا داشتین، جنایت کردین در حقشان. محروم کردن زنان از تحصیل، زنان و دختران، محروم کردن مردان از یک زندگی معمولی متعارف. افغانستان را تبدیل به یک زندان سرباز کردید. شما هستید که با مردم افغانستان مثل حیوانات برخورد میکنید. شما هستید که حیوان سیرتی و حیوان صفتی دارید. شما همونایی بودید که در یک انفجار، مثلا در چهارراهی زنبق، در قل اردو شاهین، در چهارراهی شهید، در جنبش روشنایی، چهارراهی دمزن، صدها و هزاران انسان را به کام مرگ سپردید. شما باید خجالت بکشید. واقع قضیه است که مردمی که فرار کرده بر اساس عقل و اخلاق از کشور خود، از سرزمین خود و از شماهایی که وحشیانه برخورد کردید و مظهر همون صفاکان هستید که سفک دماء میکنه، از شما فرار کردن و البته به سرزمین های که تصور میکنن امن است و آرام است فرار کردن. یک تعداد هم متاسفانه امروز چندین میلیون در ایران و پاکستان و برخی دیگه از کشورهای همسایه منتظری هستن که دوباره به زور برگردانده شود و جواسیس شما اونا در مرزها، در مسیر راهها، در شهرها کمین کردن. چی تعداد انسانهایی که از شما فرار کرده بودن، بچه های از پلیس، نیروهای امنیت ملی، اسپیشال فورس، اردوی سابقه، اینا فرزندان افغانستان بودن. اینا وقتی که دوباره از ایران اخراج شدن، از پاکستان اخراج شدن، ما میدانیم آمارا را که یک تعداد زیادی اینا بلا فاصله کشته شدن، سلاخی شدن، عده زیادشان به زندان ها برده شدن، عده زیادی در بازداشتگاه های خصوصی به سر میبرن. نقض حقوق بشر، نقض کرامت انسان، نقض حقوق ابتدایی دینی که این مردم داشتن، محرومیت های عجیب و غریب و یک وضعیت کاملا سرشار از تبعیض و ستم و استبدادی که شما حاکم کردید بر مردم افغانستان، اینها سبب شده که مردم فرار بکنه. ما امیدوار هستم که و قطعا امیدوار هستم که این روز سیاه
این روز سرشار از غم و مصیبت و این شام تار مردم افغانستان زیاد دوام نمیکنه. الملک یبقا مع الکفر ولا یبقا مع الظلم. ای او سگان شما نیز بگذرد، قطعا میگذره. مردم افغانستان دوباره کشورشان را، سرزمینشان را به دست بیاره و نظام و زندگی مطلوبی که فکر میکنن متناسب با شأن اونها و متناسب با اقتضائات عصر امروز و فرهنگ امروز و مدنیت امروزه، او را در کشور خود انشاءالله العظیم برقرار میکنه. شما باید بشرمید که مثل حیوانات درنده به جان این مردم افتادید، به مال این مردم افتادید، عرض و ناموس این مردم را به مورد تهدید قرار دادید و افغانستان را تبدیل کردید به یک زندان سرباز. ظاهرا امنیت را فراهم کردید که در گورستان ها ما میتونیم یک امنیت گورستانی را ایجاد کردید در افغانستان. بنابراین نه کنایه بگید، نه طعنه بزنید، نه افتخاری داشته باشید. ما میدانیم که شما هر روزی که میگذره مشغول اخاذی و باجگیری و دزدی و چپاول هستید و البته به موقع هم نمازهای پنج وقتتان وجود داره، بعد از هر چندگاهی هم ممکنه با اجازه یا بدون اجازه برای عمره هم برین، ظاهرا نذر و نیازی هم داشته باشین. اما ما میدانیم که این دینی که شما دارید این یک دینیه که فقط و فقط ساخته افکار قبیلوی و منحط و تاریک و سرشار از افراطیت شماه. و الا دینی که دین واقعی او دین میانه هست، او دین محبت، دین الفت، دین مهربانیه، دینی که در او زن و مرد از این حیث که انسانن و اعمال نیکی را انجام میدن اینا جزو رستگاران هستن. او دینیه که طلب علم و دانایی را بر زن و مرد واجب میدانه و بعد از دعوت به توحید و تأکید بر توحید و اجتناب از شرک، اقامه قسط و عدالت را در مناسبات اجتماعی و سیاسی و فردی و اقتصادی و فرهنگی واجب میشماره و یک امری میدانه که همه انسان ها فارغ از این که مسلمانن، شیعهن، سنیهن، متعلق به کدام جغرافیا هستن، باید او را اجرا بکنه. خداوند همه پیامبران الهی را، همه فرستادگانش را همراه با کتاب و بینات فرستاده که لیقوم الناس بالقسط، تا انسان ها اقامه و قسط بکنن. اما آنچه که ما هنوز تا کنون هم دیروزی که امارتان برقرار بود، هم در این 3 سال از شما دیدیم و هم در 20 سال گذشته، جنایت و خیانت و تحتک و تجاوز و تعدی و بیرحمی بوده و یک تاریخ شرمساری را برای مردم افغانستان، برای انسانیت، برای اسلام و برای این قرن مشعشع از علم و دانایی با وجود آوردید. بنابراین باید متوجه باشید که اندازه دهان و زبان و گفتارتان را بدانید و بدانید که به هیچ وجه کارنامه سیاهتان، کارنامه سرشار از خونریزی و خشونت و تبعیض و ستم و قبیله‌گراییتان قابل دفاع نیست و افغانستان قطعاً با این امارت قرون وسطایی و حیوانی شما که مدام نقض حقوق بشر میکنه، نقض حقوق زن میکنه و سرشار از تبعیض و ستم و خودکامگیه، ادامه پیدا نخواهد کرد. قطعا امارت شما نه خیلی دیر توسط خود مردم افغانستان به زیر کشیده خواهد شد و شما هستین که در فردای افغانستان باید جواب بدن به این مردم. روز و روزگار بر همه مردم ما در سراسر جهان خوش، وقتتان آرام، به امید افغانستان آزاد، آباد، عادلانه و مستقل و متحد.